السلام علیکم. هما د هر سری دنیا کسین صبح خوش را آغاز کده باشین. صبح تمام شم بخیر باشه. هفته نو شم د خوشی تیر شنه. هفته نو شم پر برکت تیر شنه. امروز صبح دیگه صبح و تمام روزای زندگی شم بسیار خوش و موفق تیر شنه انشالله. دی روز تحقیقات علمی دکتر حسن اشعری را که در وقت شما از چند روز نقل نم. دی روز ما در اینجا رسیده بودی که امریکایا کوشش کردن اول که بلی زبان مادری پابندی بھی لگندنه کسر نہیں لکھ د زبان مادری خو گپ دی تمام را انگلیسی یاد بھی دا و تمام را امریکایی جوړ کنه. لیکن بعدها اینا مشاهده کردن دیدن که امو کسایی که تشکی د زبان مادری خو گپ مگا اونا از دیگه کده اوش تیزتره و اونا از دیگه کده پیشتره. بعض اینا یک بلوک مقالات دوباره مجبورستن چاپ کردن که زبان مادری را هر کس کی زبان مادری خو توجه نمیده یا هر کس کی اجازت نداره که د زبان مادری خو گپ بگه یا یاد بگیره زبان مادری خو را اونا د اختلال های روانی یا جنجال های نفسیاتی و مشکلاتی یادگیری مبتلا مشن. یادگیری از اونا کند مشن. دی روز اینجا رسیده بود. امیدوارم دوستایی که امی پروگرام را گوش نه از اول شی گوش کده بوره تا آخر شی بار گوش کنه. ما د زندگی خو یک قص اهم ټاپیک یا یک قص اهم موضوع را د زندگی خود ما مطالعه نکرده بودم. خود ما قچی روی بروی نشده بودم. چرا که ای د بلیمزو پیسنگ زندگی هر انسان در گپ مگه کدزی تحقیقات علمی یا سائنٹیفک ریسرچ فکرہ و سوچا بالکل بدلی شد. اینا دیدن که دو زبانه ها اگر زبان اول خوره یعنی زبان مادری خوره خوب روست یاد بگیرن د بیروندادی اطلاعات هیجانی د برونداد یہ لفظ فارسی ہے. انگلیش ازی کستا آؤٹ پوٹی اطلاعاتی ایکسائٹمنٹ مو کوئی تگیا دمی چی دا مو سرمدرک بشا یہ فارسی را کوئی تگیا نم فاما فارسی را ما برای شموم قوما کی دا افغانستان کی تش دین یا ہمی دری را کی خاندین مگر اگر زبان مادری خورا خوب درست یاد بگرن د بروندادی اطلاعاتی هیجانی یا د آوتپوٹی اطلاعاتی ایکسائٹمنٹ و حوزه دریافت معنایی از دیگرو پیشتر هستند. د میدونی فهمیدونی معناها از دیگرو پیشتر میشه. د زبان ساده اینا وش کدن اینا کی زبان مادری خورا خوب یاد دارن خلاقتر یا کریئیٹیو تر از اونا هستن که زبان مادری خورا یاد ندارن. کم مگا کی دجای رسید اگر آتی یک زبو داره و آبای هم دیگه زبو داره بهتره که آبای یا آیا یا مادر یا ایکا د زبان خود گپ بزنه و آتا یا بابا یا پدر د زبان خود تاکه این نلغه چند زبانه باشه و خلاقتر شنه. اینی دی روزا که چٹیات شروع نیه که حاضرگیر یعنی ترکدین د فارسی ضرر میرسا که بیخ فارسی کندم شا که و اونایشی بیسنن خودون چون مفهمین قوما ما د زندگی خو یہ تر اهم عنوان را یہ تر اهم موضوع را یہ تر اهم ٹاپک را نخوانده بودم. ایر ما از 21 سال مشه که نگاه کدوم اینی نوشته را 21 سال مشه این نوشته را ما نگاه کدوم و ای کستا در روزای
جهانی در روز جهانی زبانهای مادری علمی نوشته رو ما پیدا کردم. ما خبر نبودم که یک از درد بخوره. شما باور کن که تا امروز رو ما نخواند. 21 سال علمی نوشته در پیش از ما. از گوته، همون کلان شاعر و فیلسوفی آلمانی که شما گوته میگین، ما گویته میگی. و یک بلوگی دیگه بخی اولتا یا سرچپا نقل میشه. یعنی اینا بخی اولتا گپ مگه که گویته یا یک بلوگ دانشمندای دیگه مگه اگر زبان دوم را یاد نگره او زبان مادری کو هم یاد گرفته نمیتونه. یعنی سرچپایه، این خبری سرچپایه دیگه. مگر پسان اینا توری خو امی تورا را پسان بدلی کردن. امی دانشمندان امی گویته مویته تمام از اینا ای گپ را بدلی کردن که حتما باید زبان مادری خو را یاد بگیرن. خدازی تحقیقات علمی یا ساینسی ریسرچ تمام باورهای قبلی سرچپا شد. یاد گفتی از مو کویتا گیا که تمام باورهای قبلی، تمام باورهای گینه الٹا شد. گفتمو در زبان خود خو آهنگ میخوانیم. موسیقی هم مثل موسیقی هم به حساب از مو کویتگی بجاونیم یا شما قابل هم می نوازیم. و در این حال در فرهنگی دیگرو هم جذب شدیم و از بس موسته که فرهنگ دیگرو را هم بفهمیم. مگر فرهنگ اول پیسنگ زندگی موسته. های های های. و ما باز تکرار نم که در زندگی کوی تر اهم موضوع را نخوانده بودم، نفهمیده بودم، نشنیده بودم، ندیده بودم، از هیچ کس نشنیده بودم. امی تغییر دید و نگرش درباره زبان مادری، امی تغییر دید و نگرش درباره زبان مادری در دیگه ملکا هم رخ داده. در کشوری ازمو، یعنی رو نوشته از دکتر حسن عشایری دیگه نه، که دکتری عصب شناس، دکتری اعصاب مو نیورولوژیست میگه. گفت در کشوری ازمو هم یعنی ایران مسئله زبان مادری باید از خود خو مخصوص جای داشته باشه، لیکن از زبان رسمی هم باید غافل نباشیم. ای برای ایران مگه نه، یعنی زبان رسمی ایران فارسیه، او مگه زبان مادری باید از خود خو مخصوص جای داشته باشه. ای بعد از تحقیقات علمی، بعد از ساینتیفیک ریسرچ ای آدمی گبره مگه. باز مگه که باید هم زبان رسمی از طرف حکومت هم زبان کسته امو هم باید از یاد مو نره. دو زبانگی چیه؟ و ما در اون طرف زیماییم که مردم ها از AI و چیت جی پی تی دی روزا بلی زبانی بلی زبانی دیگرو درو بس منه. دو زبانگی چیه؟ و بلی تعالی و بلی بلند بردن شخصیت انسان چی تاثیر میله. دکتر حسن عشایری موگه که دو زبانگی تعریفی بسیار خاص داره. بعضی تعریف ها وقت سخته که شاید نتنیم این دو زبانه پیدا کنیم. مگر اکثر متخصصین مگن اگر یگو کس د خواندو و نوشته کدو مهارت های زبان دویم را بلد باشه و بتنه خود خورا اثبات کنه که او دو زبانه است. قوما صدقه شمشونم اینی جایا بسیار زیاد توجه کن. بالکل حالت آزر مگه درو که زبان مادری شی آزرگیه لیکن خواندو و نوشته کدون شی فارسیه. دکتر عشایری مگه که تحقیقات ساینسی از مو نشودد که برای یک انسانی آذربایجانی، چرا که خودی دکتر عشایری ترک بود
ترکی ایران بود زبان مادریش ترکی بود. مگر برای یک انسانی آذربایجانی اظهار خوشی نه، اظهار هیجانات، برونداد هیجانات، آوتپوت اکسایتمنت و احساسات و جذبات. برای یک انسانی آذربایجانی اظهار جوش یا هیجانات و احساسات خوره د زبان ترکی آذربایجانی کلو بهترتر از فارسی گفته میتنه. دماغ رواز کی رو قوما هم زبان دری کی بله دماغ شم خاک شو کده گرد و غبار زبان دری رز بله مغز سر خو از دماغ گفته ایرانیا کی لفظ عربی استعمال نه مخ از بله مخ پاک کنه می گرد غبار را. زبان مادری دیرتر از هر چیز د انسان خاموش میشه. یعنی بسیار کچک کچک تورای نه قوما مگر زبان مادری دیرتر از هر چیز د انسان خاموش میشه. این یک مسئله بنیادی د عصب شناسی یا نیورولوژی است. این مگر یک بنیادی مسئله است. اصل دکتر شاعری چونکی دکتر اعصاب بود، این مریضا زیاد داشت، مریضای نفسیاتی یا مریضای روانی، مریضای اعصاب. این کس تا کوشش شروع دبلی حافظه کوشش مکد کار کنه، بس دبلی حافظه کار مکد بس کوشش مکد کی ایر بفهمه کی امی هیجانات، امی ایکسایتمنت، امی عواطف، امی د دماغ انسان، د مغز انسان، امی د کدام جای ازیه. ای چطور خود خوره بروز منه، ای چطور خود خوره ارائه منه، ای آوتپوت از ای چیزه، ای امو جذبات انسانی، امو مهربانی، امو محبت، امو ایکسایتمنت، امینا د برو خود خوره چطور بروز میده. ای اصل دل ازی بود که بلی ازی تحقیقات کنه. ای ازی تحقیقات خود رافت که او بابا ای خو دویمنای سی ازی گبا اول خو باید این تو کنی که پیسنگ ازی احساسات و هیجانات و مهربانی وغیرہ پیسنگ ازی چیزا. یہ زو بات فهمید که ریشه ازی دمین زبان مادریه. اما زبان مادری چرا یک قصر ارزش داره نه؟ ما بسیارگاه در سخنرانی خود گفتم که تازه خبر شدم که 21 فبروری روز جهانی زبان مادریه. در او زمان و قول کلانا دانشمندار گفته بودم که زبان مادری ایکه فرهنگ، یعنی فرهنگ از من زبو برشده. زبو کسا اینه تمام نمای فرهنگه. مو که دازرگی اینه قد نما نمودی، فارسی اینه تمام نما مگنه. زبان مادری اینه قد نمای فرهنگه. اینال دکتر خب قبل از این شروع بودیم که دکتر گفتی مسئله یک مسئله بنیادی در عصب شناسی یا نورولوژی است که زبان مادری تو متوقع قوما با خدا یک جمله شی د کروڑا روپیا د میلیون ها روپیا گازه دیروز گفت کرور فازرگینیه د میلیاردها روپیا اتر بخیلین یار بازی عایشم نه. ما تمام کوشش کنم که شما هرچی کوشش کنم اصطلاحات فارسی استفاده کنم تا شما بفهمین که نه ما بری کوټګیا کې بوګ می قسواری نه بخای برس کده گفتم مورم نه. ما کوشش کنم الفاظ یا شما را هم بگم تا که شما هم بشنوید. مگر زبان مادری مفهوم سازی را بسیار آسان منو قوما امینات شما خودون شما اندازه کنی یار. کس که زبان مادری خود منکر میشه یا نداره یا ایش نخوانده یا خبر داره از ننگ نمگه بلیش کار نمونه اونو ده مفهوم مشکل داره. امزو قومی تا تمام روز جنجاله اون سرشی درک نمشه. زبان مادری که نبود سری پدری کس درک نمشه. باز دکتر شاعری مگه دم تحقیقات علمی خو مگه قوما مگه فهمیدو های
فهمیدو از زبان مادری شروع میشه. کس که منکر زبان مادری چیز بگم دیگه، یک دانه دوم داره، دوم کتا بس. وقتی که فهمیدو ایت شروع نشده در وجود ایگو کس، چون زبان مادری رو منکره، ایت نفهمیده تباله که زبان مادری چیز فعله. مو دنیا را توسط زبو کشف منی و قوما. اینی نوشته نتیجه تحقیق علمی، نتیجه ساینتیفیک ریسرچ یک نیورولوژیست کده مفهوم را د حافظه یادداشت، مو پاکستانی ها یادداشت هم مگی میموری هم مگی ہو، مگه مفهوم را د حافظه خو دوباره ریکرییٹ منی، یعنی دوباره تخلیق منی. مفهوم را د حافظه خو دوباره ریکرییٹ منی، یعنی دوباره تخلیق منی. سرشون درک شد. مفهوم اگر زبان مادری نباشه نه، اینی مفهوم را د دماغ خو برده دوباره تخلیق نمیتنین، دوباره تولید نمیتنین، ریکرییت نمیتنین. و او را بس د ذریعه چیز، د ذریعه زبان مادری برون چیز مگه د برو میدی ارائه منی، آوتپوت را د برو میری. فهم د کجای و قوما، اما یک چیز که د ذریعه شی فهم معنا میشه، اما که هیچ وجود نداشته شه چیز کار میشه. زبان اول یا زبان مادری تانا گب گفتو نیا. باز دوباره گوش کن قوما خوب دغور. مگر زبان اول یا زبان مادری تانا گب گفتو نیا، اوشی هیجانی یعنی اوشی ایکسائٹمنٹ و عاطفی مهربانی های انسان، خوشی هیجانی و عاطفی انسان. زبو تانا زبان مادری تانا بدے گب گفتو نیا کہ تمام سرمایہ کہ تمام دار و ندار انسان امی هیجانات و عواطف انسان. اتر کی یک ترک زبان بابا حیدری شهریار را رقم ش مفهمه، در رقم ش مفهمه هیچ کسی دیگه نمفهمه. یا د پاکستان اتر کی یک سرائکی زبو در رقم شی بابا بله شاه را مفهمه، هیچ پاکستانی دیگه نمفهمه. امو شناخت یا هویت عاطفی که د اشعار شهریار بابا یا د اشعار بابا بله شاه است، هیچ ترجمان او استعاره ها را یا بیانات را نمیتونه تشریح کنه. زندگی د بلی استعاره ها هم است قوما، این بسیار مهم چیزا ہے نا. هر زبو خصوصیات یا ویژگی های خود خورد داره و امی خصوصیات هویت انسان است. جوهر انسان را فقط و فقط زبان مادری میتونه کی بیان کنه. از این خاطر زبان مادری باید تدریس شونه. مو باید این چیز را بفهمی که ملیت و هویت د زبان مادری است. زبان مادری بنیاد یک انسان، زبان مادری پیسنگ یک انسان، و انسان هر کس کی باشه زبان مادری شی هر چیز کی باشه. دوستان امیدوارم که روزی بسیار خوش را تیر کن، چونکه موضوع بسیار سنگینه، موضوع کلو گرنگه، بسیار تفکر میخواه. هر گپ شی انسان را
انتر گنگس منا لہذا بخاطر ازی کی کمتر گنگس شده ماس خدمت شم مرخص میشم. این موضوع بسیار اهم موضوع است، بسیار کلو دور دراز ما تا شاو یک وجه ششته نتر توق منم الفاظا زیر توق منم الفاظا نه الفاظ زیر توق منم از دکتر شاعری دا فارسی را ازرگیشی انگلیشی کی کویتگی و افغانستانی تمام ای گوایز مربوط اما زیاد پرگویی نمونم در هر سری دنیا که هستین بسیار کلو خوش باشین، زندگی پر برکت، زندگی پر از موفقیت، زندگی خوش و اولادهای پربار و نیکنام داشته باشین. دیروز پرسان کرد یک دوست کی آخر یک نعره زدی، نعره اصلا ترجمه کنم این مگه یا هو این رماز لطفالی خونجی یاد گرفتم مونا مگه قل هو الله احد اینالی هو کیستا آسان ترجمه آزرگی کنم نه او امو یعنی کی غیب امو خدا یا خدا. خدا حافظ شد، سلامت باشین.